سلام به همه شما دوستان عزیز، پخشان هستم و با یک ویدیوی دیگه در خدمتتون هستم. سوال بسیار معمولی که این روزها از من پرسیده میشه در مورد این هستش که آیا تابستان اومده و آیا ما میتونیم لیزر تریتمنت یا درمان‌های لیزری روی پوستمون انجام بدیم یا نه. و یا خیلی از کلاینت های من نگرانی هستن خب من الان صورتم اسکار داره و باید این رو از بین ببرم، 1-2 ماه دیگه مهمونی دعوتم، عروسی دعوتم و احتیاج دارم به اینکه پوست خوبی رو داشته باشم، اون حالت اعتماد به نفس کافی رو میخوام داشته باشم، ولی به خاطر اینکه تابستون هستش و هوای گرم هست من نگرانم که مبادا این کار انجام بدم. ببینید خب بهترین تایم برای انجام فعالیت های لیزری روی پوست 100% پاییز و زمستون هست، ولی خب این به این معنی نیست که اگر شما نیاز دارید به یک درمان لیزری و میخواید انجام بدید و تابستون مثلا وقتش رو دارید، اصلا به این معنی نیست که شما نمیتونید تابستون یا بهار این کار رو انجام بدید. اتفاقا شما میتونید، چون معمولا کسایی که تابستون رو براش انتخاب میکنن یک رست تایم طولانی دارن، بسیارشون معلم های عزیزمون هستن و کسایی هستن که بالاخره تابستون وقت دارن که در منزل بمونن و میتونن کاملا به پوستشون رسیدگی کنن. تنها چیزی که بسیار مهم هستش در زمینه این فعالیت ها این هستش که شما باید یاد بگیرید که یک آفترکر خیلی خوب داشته باشید و یک مراقبت های پوستی بعدش رو بسیار جدی بگیرید. چون ببینید همه کارهای لیزر چه فرق نمیکنه، هر تریتمنتی شما جراحی باشه لیزر باشه، برای زمینه زیبایی خیلی باید نگران این بوده باشید که چطور من این تریتمنت رو در واقع به مرحله دوره نقاهتش رو طی بکنم و به مرحله‌ای برسونم که دیگه خیالم از بابتش راحت باشه. خب قطعا اگر شما هر دستگاه لیزری رو بخواید استفاده بکنید، هر تریتمنت لیزری رو بخواید انجام بدید روی پوست صورتتون یا روی پوست بدنتون، اولین چیزی که بسیار حائز اهمیت هست پروتکت کردن، محافظت از پوستتون در برابر نور خورشیده. و این موضوعه که معمولا گفته میشه تابستونا موقع مناسبی برای درمان لیزر نیست، به خاطر نور خورشید، به خاطر اینکه شما هر فعالیتی که روی پوستتون انجام بدید با لیزر، در صورتی که نور خورشید بیاد و مستقیم به پوست شما بزنه و شما هیچ پروتکتی نداشته باشید، به خاطر اینکه پوست التهاب داره، پوست نمیتونه محافظت کافی رو در برابر خودش از